James' first trip to London. سفر اول جیمز به لندن. Once upon a time there was a boy named James. روزگاری پسری به نام جیمز بود. Once upon a time یک عبارت کلیشه‌ای برای شروع داستان هاست. He lived in a small town and he had always dreamed of visiting London. او در یک شهر کوچک زندگی می‌کرد و همیشه آرزوی بازدید از لندن را داشت. lived گذشته فعل live. had always dreamed نشان دهنده آرزوی مداوم در گذشته است و dreamed گذشته dream است. هم dreamed و هم dreamed به عنوان گذشته استفاده می شوند. One day his parents surprised him with the news that they were going to London for a weekend trip. یک روز والدینش او را با خبری غافلگیر کردند که قرار است برای یک سفر آخر هفته به لندن بروند. Surprised شکل گذشته فعل surprise هست. James was so excited. جیمز خیلی هیجان زده بود. Early Saturday morning they packed their bags and headed to the train station. صبح زود شنبه آنها چمدان‌هایشان را بستند و به سمت ایستگاه قطار حرکت کردند. packed گذشته فعل pack هست و headed to گذشته head to هست به معنای به سوی جایی رفتن. As the train zoomed towards the city, James stared out the window, imagining all the things he would see. وقتی قطار به سرعت به سمت شهر حرکت کرد، جیمز از پنجره بیرون را تماشا کرد و همه چیزهایی که قرار بود ببیند را تصور می‌کرد. When they arrived in London, James felt amazed by the tall buildings and the busy streets. وقتی به لندن رسیدند، جیمز از دیدن ساختمان‌های بلند و خیابان‌های شلوغ شگفت‌زده شد. Arrived گذشته arrive هست و felt گذشته feel. There were so many people walking around, and the red double-decker buses caught his attention. افراد زیادی در اطراف در حال قدم زدن بودند و اتوبوس‌های دو طبقه قرمز توجه او را جلب کردند. Caught گذشته catch هست. I can't wait to ride one of those, James thought. جیمز فکر کرد بی‌صبرانه منتظر سوار شدن یکی از آنها هستم. Can't wait یک عبارت رایج است که به معنای بی‌صبرانه منتظر بودن هست و thought گذشته think هست. The first stop was the famous Big Ben. اولین توقف آنها بیگ بن معروف بود. As they stood by the tall clock tower, James asked his mom, "How does Big Ben keep time so perfectly?" وقتی کنار برج ساعت بلند ایستاده بودند، جیمز از مادرش پرسید چطور بیگ بن زمان را اینقدر دقیق نگه می‌دارد. stood گذشته فعل stand هست. She explained that it has been ticking for over 150 years and that it's one of the most famous clocks in the world. او توضیح داد که این ساعت بیش از 150 سال است که کار می‌کند و یکی از معروف‌ترین ساعت‌های جهان است. Has been ticking نشان دهنده یک عمل مداوم است که از گذشته شروع شده و هنوز ادامه دارد. Next, they walked to Buckingham Palace. بعد از آنها به سمت کاخ باکینگهام قدم زدند. James was eager to see if the Queen was home, but he knew he couldn't just knock on the door. جیمز مشتاق بود ببیند که آیا ملکه در خانه است یا نه، اما می‌دانست نمی‌تواند به راحتی در بزند. Instead, they watched the changing of the guard, where soldiers in red uniforms marched in a perfect line. به جای آنها مراسم تعویض نگهبانان را تماشا کردند که در آن سربازانی با یونیفرم‌های قرمز در یک صف منظم راه می‌رفتند.
James tried to mimic the straight walk, but ended up giggling because it was harder than it looked. جیمز سعی کرد راه رفتن مستقیم آنها را تقلید کند، اما در نهایت خندید چون سخت‌تر از آن بود که به نظر می رسید. tried گذشته فعل try هست و ended up به معنای در نهایت به جایی رسیدن هست. After lunch, James and his parents visited the Tower of London. بعد از نهار جیمز و والدینش از برج لندن بازدید کردند. Visited گذشته visit. There, he learned about the history of kings, queens, and even prisoners. آنجا او درباره تاریخ پادشاهان، ملکه‌ها و حتی زندانیان یاد گرفت. Learned گذشته فعل learn هست که در انگلیسی بریتانیایی از learned و در انگلیسی امریکن از learned استفاده می شود. James found the stories about knights and ancient battles exciting. جیمز داستان‌های مربوط به شوالیه‌ها و نبردهای باستانی را هیجان انگیز یافت. Found گذشته find. He also saw the crown jewels, which sparkled brightly behind the glass. او همچنین جواهرات سلطنتی را دید که پشت شیشه به طور درخشانی می درخشیدند. saw گذشته see هست و sparkled گذشته sparkle. In the afternoon, James finally got his wish to ride a double-decker bus. بعد از ظهر جیمز بالاخره با آرزویش برای سوار شدن به اتوبوس دو طبقه رسید. got گذشته get هست. He climbed to the top deck and sat in the front row. او به طبقه بالای اتوبوس رفت و در ردیف جلو نشست. climbed گذشته climb و sat گذشته sit. As the bus traveled across the city, James had a perfect view of all the sights. وقتی اتوبوس در شهر حرکت می‌کرد، جیمز دید کاملی از همه مناظر داشت. traveled گذشته travel و had گذشته have. Look, there's the London Eye. He shouted to his parents. به پدر و مادرش فریاد زد. نگاه کنید. چرخ و فلک لندن آنجاست. Shouted گذشته shout. They promised to visit it the next day. آنها قول دادند که روز بعد از آن بازدید کنند. Promised گذشته promise. As the sun set, James was tired but happy. وقتی خورشید غروب کرد، جیمز خسته اما خوشحال بود. set گذشته فعل set هست. این فعل در زمانهای مختلف تغییر نمی‌کنه. London was even more incredible than he had imagined. لندن حتی شگفت انگیزتر از آن چیزی بود که او تصور کرده بود. He knew he would have lots of stories to tell his friends back home. او می‌دانست که داستان‌های زیادی برای تعریف کردن به دوستانش در خانه خواهد داشت. Knew گذشته فعل know هست. As they returned to their hotel, James thought, I can't wait to come back to London one day. وقتی به هتل برگشتند، جیمز فکر کرد بی‌صبرانه منتظر برگشتن به لندن هستم. Returned گذشته فعل return. اگر میخوای انگلیسی رو با داستان کوتاه یاد بگیری، این ویدیو رو هم چک کن.